آقای حمید شجاعی. پات چه کار شده؟ کجا مجروح شدی؟ کجا مجروح شدی؟ آخه بیا یه ماچ دیگه بکنم. رزمنده عزیز، خدا انشالله حفظتون کنه. حالا پات خوبه؟ ماشاءالله ماشاءالله. و شما با پدر با هم بودید یا 2 سال پیش شدید؟ خدا انشالله حفظتون کنه. خدا انشالله حفظتون کنه. خدا انشالله برکاتش رو بر شما خانواده های مجاهد فی سبیل الله روز به روز بیاد. من نمیگم، من به مادرت نمیگم، خودت تونست. من دیگه چی میگم؟ پدر شهید شده، اون برادرم تو منطقه است، اینم میگه به مادرم بگو. من به مادرت نمیگم. زنده باشید. همه حاضر نیستن فداکاری بکنن، همه حاضر نیستن فداکاری کنن. اون کسانی که فداکاری میکنن برجستگان امتن.